خسته نیستین؟ کمی با غبغا شده اما روزی اول رو با آبروی بلند گذرانیدی. تو غالب این شرط میشوی. هیچ گپ نیست، یک هفته میایستم. البته میایستم. اینجا خونه من است. بله اینجا خونه من است. لیکن کمی خنک است. هیچ گپ نیست. اینش رو پگو حل میکنم. چی گپ است؟ الو شفقت در خونه دوست است. زود بیا. چی میگویی؟ پس فیش داری؟ کمی بلندتر گپ زن. فهمم؟ گپ زدن نمیتوانم. در خونه دوست است. دوست؟ بله. باوری داری؟ البته باوری دارم. حالا در دلار است. همه چیزهایی مرا جمع میکند. التماس زود بیا. می آمدم، لیکن حالا افسانه میخونم. بسیار افسانه جالب. در جای زورش آمدم. تمام شود یک تاب میخورم. تو دیوانه هستی؟ من پنهان شدم. در خونه دوست است میگویم. مرا با بالا نبرار. حاضر برایم. باز عصبی میشوم. تلفن رو به دوزده با او صحبت میکنم. شفقت گوش کن. وقتی حاصل نیست التماس میکنم. اینجا حیات من زیر خطر است. آمده یاردم میکنم و تو شرط رو بای بدی. بعد کودک بر این زار گریه میکنی. شرطی تو رو شرط رو یک سو گذاشته. اینجا زود بیا. حیات من زیر خطر است میگویم. آخر من به تو امانت نبودم. میلش میگویم. تو در حادثه عادی زود کمک طلب کردی. حلالت باد. آفرین. گپ نیست. چی خیلاتی؟ از ترس میمیرم. زود بیا. زود باش. خیر خاموش کن میگویم. خسته نباش دادر. ایست. به کجا میروی؟ ایست. چرا سراسیمه هستی؟ بیا. آرام شو. چراغ را فلوزان میکنم. بیا. آنه همین خیر. شفقت خیریت کی آمدی؟ آرام شو. اینجا خنک شده است. خدا نگه دارد باز کسل نشویم. من در را پوشیده میآیم. حاضر. میگریزد. ایست. دادر جان ایست. به تعلق نفت. ایست. آرام شو. یک لحظه ایست. شما در نیمه شب دادوایی میکنید و یک لحظه آرام شوید. به وقتی شب است. بخشش تو را نیز از کارت ما نادیم. چی کار همه کردیم؟ تو دوام ده. چی؟ تو چی کار میکنی شفقت؟ چی شده است دختر؟ آخر عرق جبینش ریخته به یافتن ریزخش آمده است. چرا دخالت میکنی؟ دوام ده برادرم. چی خیل عرق جبینش؟ همه در دستش داشته رو از خونه من دزدید. این خیل نیست. اگر تو هم با این قدر چیز به بالای نردبان برآمده فرایی کجا و کجاهایت عرق میکند آخر؟ این آسان نیست. همین خیل نیست برادر. تو دوام ده. ایست. صبر کن. بده. از ترس حلقم قوق شد. بگیر برادر. آب نوش.
نوش همش رو نوش. چقدر تشنه شده است که همش رو می نوشد. رحمم اومد. بله، اینقدر تنفس کفایه است اکنون. از پسی کارت شو. کنی شروع کن. تو پیری کاری خود هستی، نه خود از کار دستکشی کنی. کنی زودتر. من همه چیزی لازمه رو گرفتم، هیچ چیز نموند. همین خیر. کار اینها بسیار دشوار است. اهمیت نده. تو سغورته داری؟ نه. البته سغورته ندارد. با فکر من سغورته بگیر در کار می شود. حالا جوان هستی، بردم هستی، پس از 10 سال چیکار میکنی؟ با ناربان های اینقدر آسان برآمدن نمیتوانی. با بینوها چسبیده برآمدن دشوار می شود. همین خیلی است. شفقت، تو چی ها میگویی؟ چیکار کردنی هستی؟ چی شده است؟ آخر به تو باید کمک نکنم. مگر شرط ما همین نبود؟ عقلا به دوست کمک نکن. آخر با او شرط بستم کو. خدایا توبه. سفسطه است. من به پلیس زنگ میزنم. تلفنی با عقل دارد. کی میدونه چند پول است؟ اگر این رو برادر دوست بیند میگیرد. البته میگیرد. نه تلفن رو برو ده. گرفت الکی گرفت. مادامی که گرفته شد نباید برگردونده شود. همین خیلی است برادر. آخر تو برای چی تلفن رو در نزد دوست میبری؟ کاری کرده از نزد خر تربوز برآوردن است. البته میگیرد. نگیرد. بگیر برادر. بگیر. اکنون با من اجازت. میگونی برادر. میلش. همه جا رو خوش رو از نظر گذراندی؟ بله اکا جان بله. خب تا بازدید. به خانه من هم بیا. من در پایان زندگی میکنم. خب اکا جان. ایست یک لحظه. این چگونه هزل بود؟ فهمیده بودم. حالا میبینیم شفقت دهان و بینیت رو. چیکار میکنی؟ پدر این دختر کهنه فروش است. ببین این چیزی قیمت بر این مینماید. شاید میز باشد. این رو هم بگیر. بسیار قدیم است. تاریخ 100 ساله دارد. 100 ساله است؟ بسیار قدیمه بوده. بسیار میارد. چقدر قدیمه باشد؟ پولی بسیار میارد. خیر کلی رو تاب ده در گشاده میشود. خیر. رحمت. میرود اون را دست گرفت. بیمان رود. چیکار هم میکردی آخر؟ چیکار میکنی؟ یا خدایا توبه کردم. تو چیکار میکنی؟ ای دختر، شرطمون همین خیل بود. تولا کنم هم به من یاری نمیدهی گفته بودی. بار دیگر داد فقا کرده منو ناراحت نکن. خیر خوبی خوش. خدا رو چه ذاتیات. باورم نمیآید. برادر، تو خانه دختری که به شوکت یاریم در امانت شده است فکر کردی با آسانی در آمده دزدی میکنی ها؟ آخر اکا جان. شکر گوی که به جنگ نکردنم قسم خوردم، وگرنه در بالا تو رو چنان میزدم که مثل گیله میشدی. راه گرد. اکا جان التماس مرا ببخشید. این چیزها رو گیرید و مرا سر دید. التماس. تو رو نزده با پلیس سپردن به من چقدر سخت میرسد میدونی؟ ای احمق. انگشتی که به عسل آلوده شد لسیده نمیتوانم. این چی حال است؟ از کجا این شرط را کردم؟ بیا اینجا. کجا میروی؟ زنگوله رو پخش کن. چی گپ است؟ سورپریز. تینجی است شوکت؟ در این نصف شبی. ای بچه تو در حقیقت دیواله شده. این چی حال است؟ خیلی چی شده است آخر؟ از پیش دامن پایجامه است. خب هیچ گپ نه. این برادر رو یک دو مشتی آبدار زن. افتش رو آراده. برای چی؟ چی کار کرد؟ این طرفش رو نپرس. ارزنده است. ارزنده است؟ این خیلی باشد میلش. ایست از برای خدا در اینجا نکن. حالا دیلم میکشد من هم میزنم. این رو بگیر در درون زن. کنی بیام نابکار. درون درا گذر. کیستی کنی خاصی چه میگویی شوکت؟ به سر و کلش نزن که او رو به قرارگاه پلیس میبرم. از میان پایان کار کن. تمام خواطر نشو. قاسم بس است. قاسم بس است. ای شوکت چی میگویی قدر؟ نمیمونه که من براحت زنم. بس است. او را به من سپار. بیارم. بیار بس است آخر. اینجا بیا رو شو. اینجا بیا. این بالا پوشت رو بیپوش. خلوق میخوری. بعد کسل شده با من دردی سر میشوی. پوش. شوکت جان بیا دو تا دیگر زنم. بس است کفایه. دستون عدد رو نبیند برادر. وظیفت رو ایجا کردی. سلامت باش. شبی خوش. با تو هم رحمت شوکت جان. کیف کردم. بار دیگر سلام. دوست رو چیز کردم. او را تینجی است شوکت؟ سلام کماندیر. چی حال داری؟ سلامت باش. تینجی است. بگویی در خونه دروس کشیده بودم. کی دختر شد؟ یکی موکی تلفن زد. میبرم دوستم. میگه که بیا در خونه من دوست هستم. از شما یک چیز رو التماس میکنم. از دوز رو آوردن من اسیر خبردار نشود. گویا که من دوز رو از دستم گریزونده باشم. در کوچه کارمندان پلیس دستگیر کردند. وقتی ماموران پلیس در کوچه میگردند آن وقت دستگیر کردند. التماس با او همین طور گویید. برای چی؟ گوش کنید. در بین من و یاسین موضوع هست لیکن مهم نیست. دانستنش ما اونقدر هم شرط نیست.
برای همین من رابطه ندارم و گویا که سوست باشم و دستگیر کرده نتوانستم و کارمندان شما در کوچه دیده دستگیر کرده آوردند. ان همین خیلی دیگر ده. باید کسی نفهمد که دوست رو من آوردم. مایلش اون طرفش رو حل میکنیم. تشکر زیاد. سلامت باش. با من یگان خدمت است. خسته نباشید. برای کار عبدالله خسته نباش. سلامت باش شوکت. تشکر خوب است. برای کار. بله همه چیز در جایش است. تشکر زیاد. خوش این دوست را چه خیلی دستگیر کردید؟ همکارهایمان شوپه کرده پرسجو کردند. البته بعد یک دو سوال اعتراف کرد. چقدر خرسند شدم. به شما فهمانده نمیتوانم. تشکر زیاد. خیلی خوب. در اینجا امضا کنید. خوب. شب خوش. شب خوش. بار دیگر تشکر زیاد. بعد 20 دقیقه تعقیب کنی قوه غذا تمام می شود. دائما همین خیلی می شود. و او دیگر راهی نجات ندارد. فعالیت یک جای به سگ‌های وحشی باز چی شد؟ خواستی که تسلیم شوم و شرط را باید دهم. کوشش زیاد کردی اما موفق نشدی. پلیس ها دوز را دستگیر کردند. همه چیزهایم را برگرداندند. اینه خالش آورده. دیدی کاری بیچاره چقدر دشوار است. مهنتش برباد رفت. تو شکر کن که شریک دوست گفتن نام تو را هم ندادم. کاش که میدادی. اقلا در نظارت خونه کمی استراحت میکردم. تو تسته زنگ نمیزدی. از تو دور میبودم. همین را بدون شفقت جان. به یاردم تو من در خونه بر راحت زندگی خواهم کرد. خیر شب خوش. اما در دنیای زیچ و مرکب جنگل با تو هم شبی خوش. شوکت یاریم در اینجا باشد. کسی به طور موی از ضرر نمیرساند. راحت باش. معمای گرم کنی رو باید زودتر حل کنم. یک چیز را پرسم. نخواد انسان در جایی که زندگی میکند افلاس کند. در اینجا خواب و خیز میکنید. برای شما در بیرون جای کردیم. و در جایی که خواب میکنید نباید افلاس کنیم. رفته بینید برای شما چی خیلی جای کردم. آنجا را افلاس کنید آخر. اینجا باید آزاده باشد. این چی گپ است؟ در بلد خونگی نروژ رو میبینم. خلاص رفیقم اقلا یک سحر بیداد شو. هر سحر داد میزنم. انا ای آدم انا آمدم امانت. گوش کنید در رو شده میرم. باز فرار نکنید. اخلاق کردنی باشه در طبیعت کنید. باز دوست در آمد. این شغل نسخه کلید رو برآورده باشد. چی شد ای دختر؟ شوکت بسیار بد است. سری راحت کرسی در آمد. کی است؟ مار است کی است؟ نه اون خیلی بد است. میترسم. کژدم است؟ نه گم کن را. کالتکالوس؟ راستی گپ کالتکالوس چیکار میکند؟ در پشت راحت کرسی. احتیاط شو. بسم الله الرحمن الرحیم. از همین ترسیدی؟ از تورتنک خودک ترسیدی؟ نخواد خدر داد فیقات کنی. نمیبینی کلون است. ای دختر در خانه سگ و پیشک دارید نمیترسید و از این قدرک حشرات میترسید. نگاه کن حتی برابر ناخن هم نیست. وای هم حیوان است این هم حیوان است. این کاری تو جدا کردن است. فلسفه گفتن رو پس کرده. این رو از اینجا گیر. سخت میترسم. التماس بگیر. یک دقیقه. تو حالا شوکت ناچار هستم. التماس دست و پایت رو ببوسم یاری ده میگویی. این حشرات رو بگیر پروای شط رو ندارم. فهمو قبول است. شاه هستی میگویی. یعنی مقصد تو همین است که مغلوبیتت رو اعتراف میکنی ها؟ نمیگویم. یاردمت رو نمیخواهم. من خودم حل میکنم. من هم همین خیلی تخمین کرده بودم. ولی یک چیز رو بدون. حشرات رو دیدم در بالایش پشم است. اگر پرواز کند 2 یا 3 متر بر روی انسان پرواز میکند. تمام. دردنک هستی. التماس کنم از خونم میروی. من به تو ضرر نمیرسونم. کش چه خیلی کش این مرغ نیست کو. هی
همه چیز رو تعمیر کردی و تنها دل شکسته ما رو تعمیر نکردی که نکردی. دل شکسته تو رو من تعمیر کردن نمیتوانم شوگر. نام استوانش تردگل است. تو نزد او رو من نزدش رفته نمیتوانم. برای چی بگویم؟ سرحد خانه جناب بازخر را عبور کردم. ما را فوتبال کرد. آخر چیکار کنم نمیدونم. اسماعیل تو باری در کودکی با مخ گوشت رو خوریده ای؟ مخ رو با شکافی چقوری گوشت در آورده ای؟ نه برای چی؟ شکل مغزی سرت ویران شده است. اکنون من چیکار میکنم؟ شیخیان چیکار میکنی؟ مادامی که اینقدر عاشق هستی رفته پدری دختر رو راضی میکنی. استا بیاید من دستتان را ببوسم. تو اینجا است؟ استا جان تو برای من به خواستگاری تردگل با نزد پدرش میروی؟ در دو حیات نمیروم. این نه نمیشود شاگرد. آن آیله من رو بد میبیند. آب گرم کنک رو تعمیر کردن نتوانستی. خانه رو به سر برداشتی گفته من رو به خانه نمیدارد. تو میدونی یک کار میکنی. به نزد شوکت رفته بگو که او به خواستگاری به نزد پدرش رود. رو کنون. وای وای استا گفتم دستتان را بوسیدم. حاضر رفته لبانم را باسته چق پاک و پاکیزه میکنم. اسماعیل تو با کی خود نشاندهی میکنی؟ گپزنی این پدسه نبین. عاشق هستی گفته این چیز نمیگم نباشد میزنم چشمات رنگی قرقیزا میشوم. ای خدا خوشبهی را ببین. نان را ببین. امانت اینجا گرمکک بوده است. شوکت خونه من یخ است. خنک میخورم. البته خنک میخوری. باید پیچکه چسبونی. البته ازودهش اگر برایی. ازودهش میبریم اما قبور نیست. چیکار کنم؟ هست در چیز در پایان در تخونه هست. از آنجا گرفته استفاده ببر. وای چیز این لایحه نصب کردن را دارد؟ هست تو با زبان ترک‌های عثمانی است. تو نمیفهمی. از اینترنت دیده نصب کن. از اینترنت نگاه کرده گرفته چسباندن گیر. از آنجا چیز میکنیم. ای دختر تنها قبول است نوک به نوک نزدیک کردن نصب میکنی. همش همین است. تمام فهمیدم. من خودم حل میکنم. ای آفرین. تو اینجا ما رو به گپ گرفته خودت رو گرم میکنی ها؟ کنی برو. شرطی ما همین است. ای دختر برو. همه پیشش رو خودش نصب میکنه. رو از من هیچ چیز رو خواهش نکن. بیرو. چرا اینقدر دقل هستی ها؟ پیشکت رو چسبونده خونت رو گرم کن. برو رو که خونه خنک شید. رو کمتر از این بیمالم. راستیگه بچه ها یک کاری خطا کردید. منم گپای سخت گفتم عذر. حتی کم گفتید اما که جودت ما با بسیارش سزاوار هستیم. شما باشد برای اینجا ماندن این همه کار را کردید. برای همین با شما تشکر گویم و دلبرداری باید کنم. هیچ گپ نیست جناب جودت. این به ما خیلی پسند آمد. همتونیمی؟ بله به خدا. من نمیدانم خانم ملیکه قرضتان را تا آخر هفته پرداخت کردید. اگر نکردید روند مصادره شروع می شود. چیه پس این مرد کیست؟ ادوکات باردهنده اش از اماکی جودت. اپای ملیکه 3 ماه باز آیدی پول تنقیصی میکشد. قرضهایش را پرداخت کرده نمیتواند. این شخص اون را دیوانه کرد در این مدت 3 ماه. آخر خانم ملیکه اجاره پولیش را در وقتش پرداخت میکند. در نزد شما نمیخواد که در حالت ناگوار بماند. همین خیلی است. ما یک شان مرتبه گفتیم اماکی جودت کمک میکند. انسانی میفهمیده گیاز گفتیم گوش نکرد. از یک رویش دست نمیکشد. در قرض غوطیدگی باشد هم پول شما رو پرداخت میکند. اگر من با او کمک کنم چی میگفته باشد؟ هرگز اماکی جودت ما اپای ملیکه رو سالها باز میشناسیم. همچون مادرمان است. اگر شما این پیشنهاد رو کنید از دلتنگی میمیرد. او سخت شرم میدارد. ای خدای خوش چیکار میکنیم؟ شوکت رئیسم. شوکت شو با اشتهای تام صبح بخیر. صبح بخیر. اگر صبح بخیر گفته باشی روزی با تو شروع میشده چه خیلی میشده باشد. تینجی است. با پرسیدنم اهمیت نده. برای آمدی گپ گفتم. حالتی که در دل داری اشاره خیر نیست. چی میگویی گویم هم اهمیت نده. از تو یک خواهش ناچیز دارم. در حال مرا زده کشیده شوکت شو. مایلش گپ زن. میگم همین تردگل
برای من خواستگاری میکرده باشی؟ ای پسر تو سحری به جای چای نمک خوردی چی؟ این چگونه عقیده است؟ شوری خوردی؟ به نزدیداری آن مرد رفته چی کار میکنی؟ یا جنابی بازگیر دختری زیادتی داشته باشد به من برآورده بیاید میگویی دیوانه هستی ای بچه رو گم شو. نمیشود شوکت، تو اگر با خواستگاری تردی گل نروی از همینجا یک قدم هم نمیگذارم. این خیر باشد در همین جایی است. ایست در و ترزت رو نپوش، صحبت کنیم آخه. شوکت گوش کن برادرم. شوکت روز بخیر خانم ملکه. خوش آمدید جناب جودت جان. مرحمت بشینید. من حاضر برای شما قهوه سفارش میدهم. زحمت نکشید، میدانستم که سفارش میدید، برای همین وقت آمدم گفتم میارند. با فکرم برای خبرگیری دخترتان آمده. بله، هم او را خبر میگیرم و هم با شما ایثار تشکر میکنم ایسین را با آغوش قبول کردید. جناب جودت جان، او به ما امانت است. او سزاوار بسیار چیز است، زیباست، دلی صاف و بی‌غبار دارد. با فکرم او کمی با شما رفته است. تشکری زیاد، سلامت باشید. جناب جودت، اگر اجازه دهید از شما یک چیز را میپرسیدم. ایسین با شفقت گهواره بخش بودنش را میداند؟ شما با او گفتید؟ نه، نمیداند. من یک مرتبه با او گفتنی شدم اما جسارت پیدا نکردم. شما چی میگویید؟ گویم خوب میشود؟ نمیدانم، اما شفقت هم نمیداند. مادری رحمتیش در وقت مرگ گفته است، لیکن نامش را نگفته است. مایلش، بعد این کار را حل میکنیم. خوش شما بگویید کارهایتون چخیل؟ کار بسیار بسیار خوب است. حتی برای آورده فروختن مال ها وقت نمیابیم. خدایا این چقدر کاری دشوار بوده است. قبری پیش نیست بلکه قبری باک و جیهون است. این چی گپ است؟ اوه، پیچکا رو چی خیل برآوردی پهلوان؟ تو چی کار داری؟ شاید بویش برآمده باشد گفته به تو نانی گرم آوردم. ببینم تنها با یک کلمه میگویم مکمل است. یعنی این نمونه اثرهای صنعتکاری مشهور بر این شده است. یعنی همزمانی سالوادور دالی است. شفقت گوش کن، به این هم عصبانی هستم. تو باز مسخره نکن. نخود صنعتی حاضر زمان رو تعریف کردن ای باشد ای دختر. شفقت یک چیز بگویم، اگر با چشم خریدار ببینم و کمی خودم را مجبور کنم به چیز مانند کرده‌ات را میفهم. تو انیق کارو باری داری. رفت بچه رفت. راست میگویی، در بالای پیچ کشتن مانده بودم، رفته میخورم، راحت میکنم. با من یاردم شما در کار است. این قطعه موسیقی دار است؟ بله، پدری رحمتی هم هر وقتی که به خارج برای خریدی بار می رفتن چنین چیزها را برای ما هدیه می آوردن. تا حال کارشایمی بسیار زیبا. در گذشته همه چیز را با صفت می ساختند به مانند من و شما. اگر با شما سخت پسند آمده باشد بگیرید و از آن شما. نه، به پول قبول نمی کنم، تنها پول داده می گیرم. آی بس جناب جودت جان، نه خود با پول خریده گیرید. این را من با شما هدیه می کنم، گیرید. قطعیاً قبول نمی کنم. این خیل نکنید جناب جودت، بگذار هدیه شود. شوکت ای کودک تو بلو هستی؟ باز از کجا آمدی ها؟ تیرزه حاجت خونه کشاده بود، از آنجا در اومدم. شوکت، از در آن تیرزه کمی بلند بوده است، تپک بر این به زمین چسبیدم. کاشکی راست بشی کافی حاجت خونه میقاتیدی و از تو خلاص میشدیم. خیر بگو مایلش. ترد گلم. نه نمیخواهم، از اینجا رو نمیخواهم، خواهشی من نیست. نمیخواهم. راه کرد. گوش کنید خانم ملکه، من انتیقه فروشم. این را در مغازه مانده میفروشم، با این پول به دست میارم. مایلش مدام این خیل میگوید همین خیل شود. ولی قیمت کلان ندارد. قیمتش چند است؟
احتمال 5000 لیره شود. کم است؟ چی ها میگوی جناب جودت جان؟ این چیزی خورده که نظر ناگیر، یعنی قوطی موسیقی دار از نخود که اینقدر قیمت بها باشد. با من باور کنید خانم، آخر این چقدر تاریخ دارد، با مانند ماست. خیر نقص مانید. خیر نقص روی. خانم گوش میکنم. بگویی جای بند کردم. همراه ایسین خوراک شام خوردنی بودیم، اما ایسین را با شب نشینی دعوت کردن، شما با جای او نمی آید. میخواید که من همراه شما روم؟ بله، همراه ماندگی روز را پس سر میکنیم. میلش. خب بگویی آمده شما را میگیرم. آمده گیرید. تا بازدید خانم. آفرین به تو. دازن فیروزه جان. تو 2 روز دیگر تخم نده، تو رو در جای کار جزادی هم بعد روزت رو میبینی. چقدر دنیای زیباست. خوب کرده میگردی. وقتی تخم طلب میکنند نمیکنی. خیر، اما کچی یک طرفیست. چی کار میکنی آخر؟ خیر من رفتم. احتیاط کنید. آی خدا تو را جزا دهد. چی میگویی اسماعیل؟ قسم میخورم که تو رو با اموکچ یک به یک میمونم، تو رو میپوچم. عاشقم شوکت، تردگل را با من خواستگاری کن. نمیخواهم. پسر تو برای چی ازدواج میکنی؟ گنهای احمقی تو نباید به نسل آینده گذرد اسماعیل. شوکت جان. اسماعیل نمیخواهم. رو از پسی کلاچو رو. با تو فهموندن نمیتوانم. برای سلامتی انسانیت باید گنهای تو کم شده نیست شود اسماعیل. از تو باید نسل نماند. نسل تو باید خیر شود آخر. برو رو گم شو در جانم زدی آخر. خدایا توبه. بلو از چی هست این صغیره؟ این آخران نشایدهی بود می شود. باید احتیاط شویم. آی آخرین بسیار کهنه است. چی کار هم کنیم؟ مجبور نصب میکنیم. داد نزن ای دختر. این اکنون عادت کرده است، هر روز داد و وای میکند. تارتنک در آمد، مرغ تخم کرد، مرغ بر آمد. این چی گپ است؟ اهمیت میدادم هر روز صدای یک نفر میبر آمد. امروز جمع شده است. یا اینکه پیچکه دستش رو سوخت. باز چی بلای شد؟ آمدم ایست. اوه احسن. شفقت هرگز دهانت رو نکشو. در راجت خنده رو دیدن نمیخواهم. خنده نکن. نه برای چی خنده کنم؟ در اینجا چی شده است؟ 3 دختر جمع شده نقابی زیباگی میکند. نقاب از خاکستر است برای داغی رو. شفقت با شما یک چیز رو میگویم. از این مسکه بسیار چیز رو انتظار نشوید. این به شما فایده بسیار ندارد. همین خیر. این خیلی باشه من به تو نقاب زیباگی میکنم. آرام شو. خدایا توبه. اوه برای قوطی موسیقیدار 5000 داد؟ همین خیل است نیکا. این خیل باشد قرضها رو پرداخت کرده میتوانی؟ باز باقی موندهش میماند. فرزندانم نمیدونم، لیکن قوطی موسیقیدار حیات ما را نجات داد. با من اجازه دهید، کسی برای دیدن خانه آمده است. با او چی شد؟ خدایا با او اهمیت نده که میداند در سرش چگونه نقشه ها دارد. خدایا توبه. این چی روز است؟ شوکت برادرم، تو در حقیقت دیوانگی میکنی اسماعیل. این چی کار است که تو میکنی؟ شبایم، نیم شبایم، هر شبایم اگر از درزنی از بام بیایم. گم شو. امیدوارم که شیفر رو نشکسته ای وگرنه استخوانت رو میشکنم. بعد تردگل برای نگاه نمیکند. گم شو. همه استخوانهایم به تردگل فدا شود شوکت. برادر التماس به خواستگاری تردگل رو. من به او زندگی کرده نمیتوانم. همین خیر. این خیلی باشد زندگی نکن. چی کار میکنی شوکت؟ زندگی نکن. پایم شکست برادر، پایم شکست. جناب جان، من همه قرضم را پرداخت میکنم. شما بعد وقتتون بگوید روند مصادره رو قطع کند. روزی خوش. جناب جودت قوطی را برگرداندند. این از آن من است.
бобоям дар вақташ 2 хона харида будад. медонед, дар болои мизи ман меистод. фаҳмидам. ман аз они худамро ба ҷаноби ҷавдат додам, ту боша аз они худатро ба ман овардӣ. не мама, шумо ҷаноби ҷавдатро сахт фиреб кардаед мегӯям. ту чиҳо мегӯӣ? чӣ хел фиреб? ки киро фиреб кардааст? ҷаноби ҷавдат 5000 додан гуфта, инро гирифта ба кӯҳнашинос бурдам. он шахс диду қимате надорад гуфт. дар ҳақиқат? 100 лира дод. ман намедонам. ба фикрам ҷаноби ҷавдат ин корро намефаҳманд, лекин барои чӣ 5000 лира дод намефаҳмам. ман фаҳмидам. албатта ту пулро дида ақлатро гум кардӣ. ҳамин хел нест? ту ин хел корҳои нозукро намефаҳмӣ. беҳиссиёт. ай бисёр машғул шудем, аммо дар охир муваффақ шудем. бале духтарҳо, ман худамро гӯё атомро пора карда бошам бениҳоят хурсанд ҳис мекунам. барои чӣ бошад? барои он ки бори кори душвориро накарда будем ва ин корро бо дастани оро додаамон кардем. бегоҳӣ дар шабнишинӣ алами ин дармандиро мебарорем. бегоҳӣ шабнишинӣ буда? ин хел бошад, ман ба бора занг мезанам. биё мегӯям. занг зан. мисли мӯъҷиза аст. вале меарзад. уф. боз ман мегӯям рӯбарӯям фарҳои 10 лиро гирён карда кӣ меояд? охир ин равшании худи ту буд аст дар ин ҷо баҳор. чӣ шуд? ту аз ман чӣ мехоҳӣ? иблис? иблис? маъқул шуд. зебо, ташаккур. туро мехоҳам баҳор. дар ин дунё танҳо туро мехоҳам, дигар ҳеҷ хоҳиш надорам баҳор. вале туро ҳамин хел аз они худ карда наметавонам. барои ҳамин ба хостгорӣ омадам. ин корро накун, барои он ки ман намехоҳам. сабаб? ҷугиро бин, сабаб будааст. ту бо ин афту андомат дар назди шавкат муср ҳастӣ. мошинатро рон, аммо оҳиста рон ки кӯча чанг нашавад. бефаросат, афташ мисли шайтон. ба модарат салом гӯ, фаҳмо? ҳачи арусайда. чӣ пинг дорӣ? даф шав аз ин ҷо. арусай арус. кушти бобота, кушти. боз шавкат гуфт. боз ин дарди сар пайдо шуд. худоё тавба. ман бояд ин духтарро туғрӣ кунам. одамҳои бад доно мешаванд. бале, тамом. ин духтараи хидмат туғриш мекунем. ташаккури зиёд. саломат бош. таби паскал болида аст бин. ин намерасид. чизе гуфтӣ? не бисёр хуб аст мегӯям. дилхушӣ кун, атроф бисёр хуш аст. салом бародар. хуш омадӣ. хуш бош. салом. ман арӯзҳои бисёр дорам. баъзан онҳоро нашинохта мемонам. баъдан муаммо мешавад. рости гап, инҳо ҳама муаммо ҳастанд. санами мо танзимгар аст. агар бихоҳӣ ба ӯ бигӯем ҳаёти ишқии туро ба танзим дарорад. во чӣ қадар фикри хуб аст барои саломатӣ. бора ба тиҷорати сирко гузашти чӣ? чиҳо мегӯӣ? симоят мисли сирко турш аст, барои ҳамин пурсидам. ту чикор дорӣ? аз паси дилхушият шав. бинам ту ба чунин ҷойҳо дар як сол як маротиба меоӣ. мутаассифона бева даромадан ман аст. бева дар бозии қиморбозӣ мешавад бародар. мо занҳоро бону мегӯем. мо ту барим бонуҳоро ҳамчун корти даромад истифода намебарем.
برادر خانمان همراه ما میباشند. خطا نشود. بهتر از شما یک طرف گذارید. خوب فهمو، گپ نیست. بخشش. هیچ گپ نیست. دل خوشی کنه. رحمت. پاسکال، مگر در کرسی احتیاطی نشستن زیبی توست؟ برخیز که دخترها تنها ماندن. بسیار خوب دوستم. برو بیا میرقصیم. نه جام ساز. شبکت؟ نه من غیر رقص انخلت دیگر نمود رقص رو نمیتونم. بچه‌ها شما کیستید؟ اینجا از برادر یگان گپ شد. دخترها همراه ما. یکی از آنها خواهر من است. ما این مسئله رو حل کردیم. تو رفت دلخوشی کن. گم شود از اینجا گفتم. چی؟ آرام شوید. چی گپ است؟ جنگ نکنید. این رفیقتان آمده اینجا خود نشاندهی میکنند. تا حال گپ نزدید. آرام شو. برادر تمام. آرام شو. ای بچه این موضوع رو من گپ زده پوشیدم. تو کشول نده. با هم دیگر دست دهید. زیدیت خاتمه مییابد. برادر دستت رو دراز کن. زود. نوبتی تو هم دستت رو دراز کن. برو دستت رو دراز کن. تمام برادر شما هم از پس دل خوشی شوید. بیا برادر این طرف گذر. بیا اینجا بشینه. تمام گذر. آرام شو. گذر. Delikanlı şefkat yerimden. Yazgısı mazlum, gönlü de zengin.